امروز چهارشنبه 21 آبانه. یه دونه حیوان انداخته بودن سر راه، نگاه کردیم دیدیم که پس گردنش زخمه. ناسه نگه داشتن پره کرده. خب ببرم قرنطینه. این سگی که تقریبا 10 روز پیش بود توی جاده رهاش کرده بودن، توجه بچه‌ها رو جلب کرد به خودش. این سگ جدید تو جاده هستش، مشکلش چیه؟ بعد از اینکه پیگیری کردیم و مسئولین رفتن با ماشین آوردنش، داخل یه زخم پر از کرم بود که تقریبا ابتدای گردن از بالا میشه، پر کرم بود و زخم خیلی عفونت شدید داشت که آوردیم گذاشتیم توی قرنطینه. الان یه 10-12 روز پیش ما هستش. شرایطش عالی شده. از یک حیوانی که فوق‌العاده ترسو با درد بود به یک شرایط استیبل خوب رسیده. این زخم هم جمع بشه دیگه میره برای علیم سازی و مهار شده. خیلی ممنون آقای دکتر، لطف کردید.